دلیل کاروان اشکم، دلیل کاروان اشکم آه سرد را مانم، اثر پرداز داغم حرف صاحب درد را مانم. رفیق وحشت من غیر داغ دل نمی باشد، در این غربت سرا خورشید تنها گرد را مانم، در این غربت سرا خورشید تنها گرد را مانم. فلک عمریست دور از دوستان، می‌داردم بیدل. فلک عمریست دور از دوستان، می‌داردم بیدل. یا به روی صفحه آفاق، به روی صفحه آفاق بیت فرد را